درود دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. دوستان اینجا متروی صادقیه است. میخوایم سوار ونای سبز رنگ بشیم و به فلکه دوم بریم. این قسمت فلکه دوم بولوار آیت الله کاشانیه. میخوایم با هم دور میدون صادقیه قدم بزنیم و خیابوناشو با هم ببینیم. تو ویدیوی قبلی مرکز خرید گلدیست صادقیه رو بهتون معرفی کردم و در انتهای ویدیو بهتون قول دادم که دست فروشا و خیابونای اطراف این میدون رو بهتون معرفی کنم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین تا خیابونای اطراف این میدون رو بهتون معرفی کنم و در بین مردم صادقیه با هم قدم بزنیم. اینجا هم بزرگراه اشرفی اصفهانی هست که به منطقه آریا شهر میره. برگشتیم به میدان صادقیه یا فلکی دوم صادقیه و مرکز خرید گلدیست رو از اینجا با هم میتونیم تماشا کنیم. یادتونه تو ویدیوی قبلی گفتم شبیه کارخونه شکلات سازیه؟ به نظرتون اینطور نیست؟ تو کامنت ها برام بنویسین که نظر شما چیه؟ این مرکز خرید واقعا شبیه چیه؟ شما رو یاد چی میندازه؟
اینجا هم خیابان ستارخانه. میخوایم از کنار مرکز خرید گلدیس با هم قدم بزنیم و به سمت خیابان ستارخان بریم. راستی دوستان، اگه تا الان کانال منو سابسکرایب نکردین خوشحالم میکنین که سابسکرایب کنین و با لایک ها و کامنت های قشنگتون به هم انرژی بدین تا ویدیوهای بیشتری برای شما ارسال کنم. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. امیدوارم از قدم زدن بین مردم صادقیه لذت برده باشین. دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.